شنو رفتی دیگه چوبی خیلی مثبته ها واقعی حامله ای؟ حالا خیلی کنی امیدوار بین گویم شاید اشتباه بیا بو اگه ایدی بفهمی خیلی درد سر درست کنه قرار نیست ایدی بفهمی نه باسش بگوی باید برم جواب آزمایشی جمع کنم اصلا من خورده همه گرفتاری هم پشت سر همونه حسی اگه بنده خورم وجودی گرفتارم هرچی ایده میم رضایت میدن نفسی واقعا نمیم چی کنم جان ای جان این چیه ماما؟ عروسکت لباس کرده تنش؟ اوی ماما چه خوشگل شده برا بیا ماما میخوام باید صحبت کنم بیا میخوام غذا برای لنا خانم درست کنم ساله غذا بخوریم باشه ماما بشین ماما چرا خیسی؟ نکن عروسکت شستی؟ من خودم داشتم در کشورش میشستم داشتم اینجور میشستم کیه؟ تو سی میرو تو سی میرو بیم ما از بس اصلا خورده سر تعمیر کنی ایرو هر روز بزام میابوی نیترم داره باز کنم بیادم اشما یه دست آدم کنه لیلاه؟ ها به چی خواهد باره ایران؟ نه خب گوره ایده چی؟ زیان ایدی؟ رضایت نیش؟ نه رمته وکیلم گوی تری رضایت ندیده بو که رضایت از زیر سر پروندهش ده هیچ کار نترستن رضایت نیدم چی ماما؟ تازه داشتن غذا درست میکردن و اینجور شد بنا مامان یه سال ازت بپرسم دوست داری یه آجی یا یه دوست داری یه آجی یا یه داداش داشته باشی؟ دوست داری خودت تنها باشی؟ داداش میخوای؟ ولکن نیست یا؟ تته نیترم داره باز کنم سی تو حرف منارم با تو بزنم میفهمی؟ چه؟ نه همینو من مدک دار رد بمونم نه تو فکر کردی زرنگی حرف نزن بره یه نماز اینقدر زنگ بزن تا جونت برم ماما همین جواب سفر
یعنی چه در آواز نکنی؟ دلم نخواد آواز کنم. تو در آواز کن کارت دارم. دلم نخواد من آواز تو کنم. قوله ایدین آزاد کنی یعنی چه؟ دلم الان نخواد چند روز ایدین گذشت؟ آزاد کنم. دوست چه نارم سر ایدین حرفت آزاد نیاسی؟ کنم. دوست نارم. چه حرفت نیاسی؟ دلم با نمیخواد. دوزی کلای گول مزایم برای اون رضایت دام یعنی چه؟ خوب کاری کردم. دستم در نکنه. چقدر بدزاد رو بیکن. نه فکر کردیم ما همون دوار ساده یان که واسم ایشان هر بلایی که دوست دارین سر ما بیاریم نیادم دارم. سکو چه ایدین آزاد نکردی؟ دوست هر نارم اینه. ایدین آزاد باید کنم. آزادش کنی. باید اینوریم. باید آزادش کنی. من دست من همه چی. یعنی چی دست هم کامل زنی زر حرفله. اگر من دست بفر. نماز. بیا تا با هم بریم آزادش کنیم. بر. باطنم بیا تا با هم بریم. دست همیش کنم. بر. بهتر. بر. میخوای پامش کنی؟ ها. بیا تا بریم آزادش کنیم. میتونم بر. مو خجالتی ایدرام بیا بریم. جان به خجالتت ایدرام هر کاری که بخوای سیتی کنم. میتونم آزادش کنیم. میتونم میکنم. چی خیلی زنی زر حرفله؟ میتونم. یادم بلایی که سرم آوردی نه یادم نیره. باید یادت برم. من هم یادم رفت دست مشکنه. بیا بریم رضایت بده. نخند. نه خنده عصبیه. یکی چقدر سر مغز منی. اگر یه بار دیگه ایرسیم و مزاحمت ایجاد کردی اینم شکایت خودت کنم. یه خود ایدی نیست بزنه و گردن بدره بگو نه همش مو بیام. ایگام مزاحمت ایجاد که بار آخر چه نیه بریم آزادش کنی؟ چی زنی زر حرف دلم میخواد کار خوبی در حقم. چی زنی زر حرف خانم خالدی کار خوبی در حقمون نکنی که میخوام دیوونه بازی نداره و چیکار ببرم ما رضایت دیوونه اصلا کلا دیوونه ما آدم خوبیم ولی وقتی بدن وابون دقیقاً یه رو خوبی یه رو بدی مودیه کلافم نکن به قرآن داد بیدادی کنم همه بریزن سرا بفهمه دست منش کنه یا داد بیداد کنم همه بفهمه خواهم داد بزنم ای از بیانی هیدر مزامه یا بو خواهم داد بزنم ما هوگاله ترتنم برای این نواز خیلی خرابی جدیدم و حساب تیرستم سب کن ولی دستم خوبه و یه خلیتی دون که تموم استخونه لت بشم دوباره ایام سراغت اگه تیخه شدید بازی دراری مو بیشتر تران شدید بازی درارم ستیبان تو خیلی دیگه خرابی باید با آدم باید رضایتی باید همین الان یا آفرین بدو ایابو برای وقت سکو و تیگون بدو بره برای بیشور بار آخرت بو ایدم هو شما یعنی اگر ایره بمیریم آی مایم دست مشکنه دوباره دست احمقی محل عوض اینا احمق آی دست وای همین رو بمیر اصلا تره آی دستم حالا دستت ول کردیم و در رضایام ورسای در باز کن برا گم شو اغده ای ایگو میوبا حرف نزنی اغده ای اغده ای ها اغده ایه چه کنم میشو فکر کردک ارم رضایتی دارم حتما همون رو سر یک پرگی آسان که رضایت رو سایت دارم جادوگر فکر منی ترم از خوش جادوگری کنم نه آمو همچین چیزی هم نیست این جدی ایدین رضایتش نه؟ نه اصلی سیمونه گفتی؟ که بار رضایت بکن؟ نه خوب کاری که ولی کلا نونستم در جریان نبیام وکیل بامبو بهش کنه گفتن ادعا کن که تو رضایت بدی تا رضایتت بده تا رضایت بده بعد به این وقت کن کار رو انجام بده نه خوب کاری که اتفاقا آزادش نچی چون اگه آزاده بود در بیست هستی درستی کنه اصلا بدونی و آدمی که دروه متاسفم دوستان فکر کردم ایدی آدم خوبیه به هر حال هرچه بود اشتباهی کنه
مهم اینه که اشتباه تکرار نکنه آدم. ده حواستم بیشتر جمع کنم میشن من هر کس اعتماد میکنم. نقاشی میکشی ماما؟ در حال حاضر فقط خواهم تمرکز میکنم سر علی یه گرفتاری که سیش پیشومه کار طلاق به کیفم انجام بده. خب فقط سی همین جریان بشه دارو بیان نونم چکنم یه تصمیم بگیره که بعد پشیمون نباشی. باید یه جواب آزمایشی برم بعدی برسیش باید این کار کنم میوگی کاره نه میترم بلام ایدی دوباره زنده این میترم همین بچه رو بکشم خواسته یا نخواسته دوباره زنده این بود. اول خب فکر تو که ولی تهش اگه خواستی نامه بزنی ما یه آشنا دارم تیمرین تهش نامه بزنی ولی اول فکر تو که بعد پشیمون نباشی همین کاره کن یه تصمیم تجربی یه نفرش ناس میتاری کار انجام بده. بعد خیلی فکر کنم این تصمیم درست بگیرم یه بوی طوری همه گرفتاره رو به هم موبیل اگه مثلا علی و اتفاق سش نیوستن الان تمرکزم فقط سر خوندی الان واقعا هیچ تمرکز سر خون نارم اصلا درگیرش هستم علی اصلا دیوونه و بیک از بس که فکر کرد گیر افتا بنده خدا بد شد به او پیان که فکر کنم به او پیان گناه داشت. خب من یه سلنگوری باعثی اتفاق البستک اون مثلا به نظرم اینا همین خانواده همین مخوره بابرم داخل باشه برو بیا.
بگو چه؟ خدا رو شکر که بهتره بیا ها؟ هوشیاریشون بالا نه که خوب هوشیاریشون بالا این دیگه خطر رفت بیا خبرم عجیبه دیگه چقدر جمعیت جمع به این همش ما پیش میگه پیش قومدش بیان؟ یکی به فامیل شما بود اینای فاش دارم دیت؟ نه نیام هیگاه اگر ببینیم چی کسی این کاره که بلا خدا این سرشیون تهدیدی چه ها؟ علی شناخته شد الان من داشتم را رضایت بسازمش سخت همه سگ ایشون چشی با این حقه ایدام عصبی با ولی خیلی عصبی بیان مثلا اونم برم نرم حاجی بلای سرکه رو بیارم باز کنه پی مامانی زده امی جان جانم لیلا ببر داخل تا من بیام بیا آبی کجا؟ برم توش زنده ای کارو داری دارم بیا من فهمیدم پیش مامان پیش نه باش ماما کارم نکنیم برم نه ماما خودت باید بیا من سابقه دارم فیلم میگیرم خودت باید بری یواش برو نفی بیا یه خبر خوش دارم سید کورینی یه خبر خوش دارم چه؟ پسونه که تو باشه الان پیدا میکنم یه خبر خوش دارم سید چه؟ همون پیا؟ هوشیاریش به هوشیاری کی؟ همون پیا که فلیزش هوشیاریش به بالا پخو صوبینانم کی میزنگ ایزه گو خوابه میره اگه گرمتی کشمت بلکه ره کی زنگ ایزه؟ نونو سی چه لیشتیش الان بدم هرچی بره؟ زنگ زنم گوشش خاموشه واه نونو چه کنم؟ نه، زنگ تو نه، هستی نه. امکان پذیر نمیری من بعد نگم حواستش بونه پیسر پخو خیلی جلوش گیره مثلا امون نه نونو کی بیزنگ ایزه پیر شماره قدیمه بیا به تو رفتم پیدا کن باشه الان الان خیلی چه کنی؟
چه بکنم با من صد بلنش گم علی آخه علی خیلی باهوشتر از این حرف بی یعنی چه که به در ره ما خب اش سب کن بیا الان سب کن بدارم بگم چه الان چه بکنم؟ هر چیز زنگش زنم جواب میده. نه هم بابا دیگه هم بگم گم نگرانی بود. با زنگم بزه یه چی الان اینقدر خوشحال و بیام گم حالا با هم دیارن که کلیلم کلانتری معرفی کنه که جرمش کمتر و بعضو بره رفت زرت پیوست رو ولی اگر این بگم چه؟ نگویرم کونه و کوه دارم و کوه داشته. با بگردم و دیرش بجورمش حالا با چه کنیم؟ اول با بگردم بجورمش بعد برم سر رضایت رو چش کنم من یا بو بعض وقتا یه کاری که کار کنه اصلا خدا از اون سالا مخوام اینقدر گرفتاری دارم ولی بیشتر گم خیلی گناه داره پی پروردش میگیرم مشتری میام بخوا باید اینی بخواه در بره من اصلا به چه بی که به در ره سنانو کی بی زنگیزه اصلا هم یه روشگوی مدیوم داره هول وسیله گم چه ما کنه خوبی گو باید برم میگو مرده گم کی زنگیزه اگو زنگیزه گو اگه خوابی میره اگه مرده که کشونه دنانم کی بی بدای من میلی نگوی من کورونه؟ نه زنگ نزدیم واقعا زنگ نزدیم ترسان بگم ناره تو برو دیمش بگردم یه جماعت سیزن هم نانم بودو یا نه کورو نانم نیترم بگم چی نیتری بگی مثلا قریبه هم که نه نیتری بگی؟ دیگه قریبه ای کم ترسان مورو نبود اون هم یه فکر ده بکنه باید بشینی باید فکر کنی بینی من کور نرایم ما کن بیامه ترسانی بدای سر خوش برم آقل بیادی اصلا ما رو بسکوی رغمه که آشنایی اگر خوب باید با برم شما رفیق شده ببینید شماره یه رفیقان چند چی میخوایم؟ ولی نانو بودی نانو هر سیزن هم بودی چون خیلی بچه اعتماد داره که شما رو به اسم میشیم؟ ولی نانو بودی یا نه واقعا یه طوری صحبت یه جوری صحبت که شک نکنه رنگ رو مورد اعتمادشه یا برو رنگ رو نه بی پایین نه خداحافظ هیچ کاری هیچ گرفتاری مامان یه زن شماره بزنیم اصلا در دسترس هسته اگه دسترس نیسته باید بریم سراغ آدرسش جواب میده در دسترس هست جواب بریم سراغ آدرسش اول نرم سراغ نظرات کی؟ نظرات که بسشون تو بود
به نظرم اول الین پیدا کنی بهتره. بهتر نیست به نظرت؟ لااقل علی خوش بیا با هم برین که لااقل بوری میگیره و برای خوش معرفی کن. حالا خوش معرفی کنه بالاخره اون شاید بهشون نرمتر و بهتر رضایت بین. تو چه فراوری بوی که خوشتر شاید نو میخوش تعدیل بی علی ما چطور رضایتش بیم چطور ببخشیمش. راست بگو ندروی کن. اول باید یه کاری کنی علی بیا خوش معرفی کنه. مامان پس چه داشتین علی به در بره؟ هاتونو ماما tamam Ali temu bia Ali konaru munai harakuro و در رم بالا نستگان گم پلی و در رفت یاکوب مشارشم بالا ولی وقتی علی و در رفت ترام چه بکنم؟ هیچ کاری به دست کنده برنامه Ekam mire ne دوشتون گم نواز چه داشته بودیم گم برند دلدارش بینیدن como rabion fata Pausa que me ram te shubi ano shubi asna درست کنم ما اول neshkara kura la ها؟ neshkara kura نشگو و در رفت یکی صبح زنگ ایزه گو پیاکو rohar kobi ها گمپایی چیه که خبر داشت اینطوری و که بخواه در بره ها چه بود؟ خوب دینش بیارده من این چی آزمایش دارم مثبت ماما ولی خوباله نکن به هیچ که نگو ببینم من خواهد شد نه کار نه من دی میامینه بوم توی کار کنم چطور کنم اسپاس کنم واسه اصلا کار نه کار بکنم نه اصلا دخالت نکنم به خود یا کار بابا را کورا وارا کنارت نمی پیاما یه عالم جمعیت و آسایبین همه بودن بیمارستان بعدش بوم بهشون کن؟ نه تو راه کنم برام بنام آن حساب دارم قشنگ مشو پرسم بام چی که برام می ما خودونی تو نیستی ممنون رب همون رو نگو اگر بگیریم کراب کنه کشیمش باید میزنی سرش بابا تو رو آمنه بنامسه یکی که نیمه کاری بیا خب من چرمیت بشی بازم هر چقدر به چرمی یه سلوات بفرستا دست خالی وقت ما تو دستش خالی وقت کنن ما به چند رو سر کتا ماشون پروشون بود بیا یه رموزی بلا تا یه تا وقت نمید بازم خدا باشه که یه حالش بهتره هوشیاریشون بالا خب به بیمارستان هم که میداشتن فیلم میگیریم ما رای و اپراتور رو بستیم بیم تا میده قبرم پرس جو کنم همچون ما و کادر درمان شما بیام چی میگم چه درست نه؟